بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. عشق هر روز به تکرار تو برمیخیزد. عشق هر روز به تکرار تو برمیخیزد. عشق هر صبح به دیدار تو برمیخیزد. ای مسافر به گلاب نگهم خواهم شست، گرد و خاکی که ز رخسار تو برمیخیزد. تو به پاخیز و بخواه از دل من برخیزد، حتم دارم که به اصرار تو برمیخیزد. مگر آن دست چه بخشید به آغوش فرات که از آن بوی علمدار تو برمیخیزد. پاس می‌دارمت ای باغ که هر روز بهار به تماشای سپیدار تو برمیخیزد. ای که یک قافل خورشید به خون آغشته، بامداد از لب دیوار تو برمیخیزد. کیستم من؟ کیستم من که به تکرار غمت بنشینم؟ عشق هر روز به تکرار تو برمیخیزد. السلام علیک یا ابا عبدالله. سلام میگم به همه شما خانم ها و آقایان، خیلی خوش آمدید به سمت خدای امروز. توفیقی است که در این ساعت و دقایق از طریق این برنامه سمت خدا که از شبکه 3 سیما داره پخش میشه به همتون سلام بگم و از خداوند متعال برای همه شما بهترین ها رو مسئلت بکنم. حاجای ماندگاری سلام علیکم و رحمت الله، خیلی خیلی خوش آمد. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. من هم خدمت شما جناب شریعتی عزیز و همه همکاران خوب این برنامه و همه بینندگانی که آماده دارن میشن برای اقامه اربعین امام حسین سلام الله علیه که مورد سفارش همه اولیاء خدا و همه بزرگان است. زیارت اربعین امام حسین. و همینجا بگم اونایی که دارن میرن خوش به حالش، اونایی هم که نمیتونن برن دلاشونو بفرستن. برای فرستادن دل هیچ محدودیتی وجود ندارد. چه اونایی که با پای بدنشون میرن، چه اونایی که با پای دل هم میرن، بیاید همه نیابت از امام زمان رو در زیارت اربعین سلام الله علیه رو داشته باشی، چون حضرت قطعا دل مبارکشون اونجاست و حتما خودشون هم در اون سرزمین حضور دارن. این که ما به نیابت از امام زمان زیارتمون انجام بدیم، حضرت نیاز ندارن، ما نیاز داریم خودمون یه جوری وصل کنیم به وجود نازنین حضرت. لذا همه انشاءالله زائر اربعین امام حسین باشیم انشاءالله. چه با پای دل چه با پای بدنمون. و برای سلامت اون وجود نازنین خواهش میکنم هر کس هر جا هست دست به دعا برداریم و از خدا بخواهیم مزد عزاداری 40 روزمون رو فرج آقامون قرار بدهد انشاءالله. اللهم کن لولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره. یه صلواتی را هم هدیه به ساحت مقدس آقا مولا و صاحبمون تقدیم بکنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. خیلی خوب، خیلی خوشحالیم جای من دیگر خدمت شما هستیم. حالتون خوب انشاءالله؟ الحمدلله خدا رو شکر میکنم. انشاءالله حال دوستان بینندمون هم خوب باشه. آقای ماندگاری امروز اینجا هستن که به سوالات شما که از طریق پیامک از طریق ایمیل به دست ما میرسه پاسخ بدن تا جایی که فرصت هست و مجال هست. اجازه میخوام اولین سوال رو من بخونم، جای ماندگاری انشاءالله پاسخ بدن. یک دوست خوبی این پیام رو برای ما فرستادن، گفتن که سلام، من کلاس پنجم ابتدایی هستم
و دوستای من همشون تبلت دارن و من چون ندارم مجبورم به دروغ بگم که من تبلتم تو خونه است. خانواده من به خاطر اینکه پدرم درآمد زیادی نداره نمیتونه که واسه من تبلت بخره و همیشه جلوی من شرمنده هستن. تو رو خدا واسم دعا بکنید. خیلی ممنون، متشکرم از شما. پاسخ آقای ماندگاری رو بشنویم. ما ممنونیم از این نوجوانهای عزیزی که به ما افتخار میدن، این برنامه رو نگاه میکنن و با پیام‌های قشنگشون به ما امید میدن، انرژی میدن، نیرو میدن، انگیزه میدن و دعا میکنیم خداوند این نوجوانهای عزیز رو که ایشون کلاس پنجم ابتدایی نوجوان برای وجود نازنین امام زمان حفظ بکند انشاءالله. من دو سه تا نکته رو میخوام اینجا اشاره بکنم. نکته اول، من اعتقادم اینه اونقدر که میفهمیم از آموزه های دین، پدر و مادر برای سه دسته احتیاجات بچه ها زحمت میکشن. یک دسته احتیاجات بچه ها ضروریه، واجبه، پوشاکشون، خوراکشون، مسکنشون. به هر طریقی شده پدر و مادر خودشون رو به آب و آتیش میزنن تا برای بچه هاشون اینا رو فراهم کنن. یک دسته نیازهای بچه ها به قول ما استحبابیه، اون چیزی که برای رفاهشونه، برای رشدشونه، برای پیشرفتشونه. اینجا رو هم دین توصیه کرده باز پدر مادر خودشونو به آب آتش بزنن، به سختی بندازن. من این کلمه ای که دارم میگم همه از این نوع مدل خاطرات دارن که پدر مادر خودشون نون خوش خوردن تا بچهشون بتونه مدرسه بره، مثل درس خوندن بچه ها. یا گاهی با سیلی صورت خودشون رو سرخ، با سیلی صورت خودشون رو سرخ نگه داشتن. من حتی آی شریعتی همینجا، البته خیلی دوست ندارم از این خبرها به بینندگان عزیز بدم، ولی همینجا دارم یادم میاد که پدر مرحومم، مادر مرحومم، خدا رحمت کنه هر دوشون رو و همه اموات شما و بینندگان عزیز رو خدا رحمت کنه، هم چقدر بر خودشون سختی میگرفتن که بچه هاشون خیلی احساس سختی نکنن و بتونن پیشرفت رو در یک فضای آرامی داشته باشن. این رو هم دین سفارش کرد. اما حرف من اینه آیه شریعتی، چرا بعضی از پدر مادرها برای یک امور غیر ضروری خودشونو به زحمت میندازن تا این نگاه ها بین بچه ها ایجاد بشه؟ من از شما سوال میکنم، برای بچه پنجم دبستان موبایل، تبلت، کامپیوتر ضروریه واقعا؟ نخیر. اگه نداشته باشه چی؟ به قول ما کمیتی از زندگیش لنگ میشه. یه دست پدر مادر رو هم که دارن بر اونم یه نکته ای دارن، یه دست اونهایی هم که دارن بر اونها نکته ای داریم، ولی بعضی دارن خودشونو میکشن تا بتونن اینهایی که به غلط علامت شخصیت شده، به غلط. بارها گفتیم شخصیت ما انسانها به موبایلمون، به تبلتمون، به کامپیوترمون، به کت و شلوارمون، به ماشینمون، به دوچرخمون، به موتورسیکلتمون نیست. شخصیت ما واقعا به اون ادب بچه‌مونه، به اون فهم بچه‌مونه، به اون تربیتیه که تربیت بچه‌مون. اینا نمیتونه شخصیت برای بچه ما بیاره. اما چرا یک عده‌ای دارن خودشون رو به قرض و قله میندازن، به سختی میندازن که این بچه اینجوری، اونی که نداره و این کارو نکرده اینجوری احساس سرشکستگی بکنه، هم اینو علامت شخصیت بدونه که غلط، هم دروغ بگه یه غلط مضاعف، و حتی هم نسبت به پدر مادر خودش بدگمان بشه که نکنه پدر مادر من دارن برای من کم میگذارن. این نکته اول. ما میگیم اون چه که روز قیامت از ما سوال میکنن، میگن آیا برای ضروریات بچه دویدی یا نه، آیا حتی برای رفاه بچه، برای توسعه بچه، برای پیشرفت بچه دویدی یا نه، برای تربیتش وقت گذاشتی یا نه، وقت گذاشتی یا نه. ولی یک سوال از ما نخواهند کرد آیا برای هوس بچه دویدی یا نه. اتفاقا اینجا میگن اگه دویدی هم کار قشنگی نکردی. این یک نکته. نکته دوم، اگه خاطر شریفتون باشه، فکر میکنم یک بار من خاطره شهید غلامعلی پیچک رو گفتم تو منبرام، گفتم اونایی که پای منبر ما بودن.
گفتم مادر شهید غلامعلی پیچک نقل میکنه. یه بستنی چوبی براش گرفتم، بچه بود، همین سن و سالی عزیز کلاس پنجم بوده. بستنی چوبی اون موقع بهش گفتن آلاسکا. یه بستنی چوبی رو کرد توی آستینش تو خیابون. اومدیم خونه، همین تو بستنی تو آستینش بستنی چوبی. خب بستنی آب شده، یه چوبش مونده. بهش گفتم پسرم بستنی آب شد. گفت مامان بستنی آب شد. دل بچه های یتیم آب نشد. چه اتفاقی افتاده تو جامعه ما که اون نسلی که مراقب بودن با یک بستنیشون دل کسی رو نسوزونن، امروز اصلا بنابراین است که تبلتی که اصلا شاید تو مدرسه ولو تو خونه به درد بخوره، شاید تو مدرسه اصلا هیچ استفاده نداره، سر کلاس شه. چرا این بچه باید تبلت رو بیاره سر کلاس؟ چرا باید موبایل بیاره سر کلاس؟ با یکی از لحاظ قانون آموزش پرورش ظاهرا آوردن اینا کار درستی نیست. بله. نیست. چرا بچه باید اینجور حرکات رو انجام بده که دل بچه های دیگر رو بسوزونه؟ ما چه کار کردیم؟ وقتی میبینه پدر مادرش که بزرگترن، اینا براشون شده پوز، اینا براشون شده افتخار. من بارها این کار رو زیر سوال بردم. به نمایش گذاشتن جهیزیه سیسمونی برای چیه؟ اون که داره رو دست ما بزنه، اونی هم که نداره جگرش کباب بشه؟ یه توش تفاخر در میاد دیگه. حتما تفاخره. که آیه 20 سوره حدید فرموده مواظب باشید تو بازی تفاخره که شیطان براتون درست میکنه نیفتید و تفاخرون بینکم. این نکته دوم. یعنی میدین این بچه، ما گاهی وقتا میگیم بچه ها آینه پدر مادرن. خب این بچه که تبلت براش علامت افتخار دارایی های مادی، این احتمالاً دوروبرش پدر مادر براش دارایی های مادی براشون افتخار بوده که این پوزشو به دیگران بدن. این تذکر دوم. تذکر سوم. تذکر سوم به این آقا پسره، حالا آقا پسر یا دختر خانم نمیدونم، به این عزیز میخوام بگم که ببین تو اگر خیلی ساده، این بچه ها اینو خوب میفهمن با این سن، بچه هم نیست، نوجوونه ماشاءالله، اینو قشنگ میفهمه. تو اگر دروغ بگی پیش بچه ها آبرود نمیره. دروغ گفتید تبلت هم تو خونه، پیش بچه ها آبرود نرفت، اما پیش خدا آبرود رفته. پیش امام حسینی که این روزا براش عزاداری کردی آبرود رفته. اما اگر راستشو بگی من تبلت ندارم، خیلی هم برام افتخار نیست تبلت داشتن، خیلی هم الان ناراحت نیستم که تبلت ندارم، خیلی هم احساس ضرورت نمی کنم، خیلی هم احساس ضرورت نمی کنم. راستشو بگی، نه آبروی پدر تو ببری، بگی اصلا بابای من به فکر من نیست، نه خودت رو آبروی خود تو پیش خدا بری. پیش خدا آبروت حفظ شده، ولو به بچه ها از این بعد بهش بگن اصلا تو فقیری، تو گدایی، تو هیچی نداری، اشکال نداره. یه مقطع کوتاهی احتمالاً ایشالله دوروری هم اینجوری نباشن، پیش بچه ها آبرود میره، ولی پیش خدا آبرود حفظ میشه. به بچه هامون آموزش بدیم حفظ شدن آبرو پیش خدا خیلی ارزشش بیشتره. و چه بسا همین صداقتش و جای ماندگاری باعث بشه که همین آبروزی هم که شما میگید بین بچه ها بودیم اتفاق نیفته. بسیار خوب. خیلی خوب. واقعا باید تا جای ماندگاری فضا به یک سمتی بره. و حتی ببخشید آقای شریعتی، همین صداقت بچه هامون گاهی وقتا گره مالی بابا رو باز میکنه. باز میکنه. چون النجات فی الصدق. بله. یعنی بچه‌مون آموزش بدم راستشو بگه، دخترم تو مدرسه احساس سرشکستگی نکنه، پسرم احساس سرشکستگی نکنه، خانواده احساس سرشکستگی نکنن. حتی ببخشید یه خاطره یادم اومد. بله بفرمایید. یه عزیزی داشتیم گفت قبل از انقلاب، مثلا اون موقع کسی کباب میخورد خیلی دیگه لرد بود. گفت یه بنده خدایی بود، بچه دانش آموز بود، صبح میامد دهانش رو جلو ما باز میکرد، که میکرد ببینید چی خوردم. ما هم میدونستیم این میخواد بگه دیشب ما رفتیم کباب خوردیم، خیلی پوزشو بده. منم برمیگشتم بهش میگفتم که هر چی خوردی نوش جانت، ولی فعلا هم تو هر چی خوردی ببخشید تخلیه کردی، هم من هر چی خوردم تخلیه کردم. ببینید این بچه سال بوده ها، اینم جواب میداده ها، بچه سال بوده، ولی یادش داده بودن که خوراک علامت فخر کسی نیست. نیست. نون پنیر آدم بخوره گفت شب سمور گذشت و لب تنور گذشت. به بچه هامون یاد بدیم لباس علامت شخصیت نیست، خوراک علامت شخصیت نیست، لوازم مثل موبایل و تبلت و اینا علامت شخصیت نیست. اگر تو احترام به معلمت گذاشتی تو شخصیت داری، اگر تو با ادب بودی،
اگر تو با نماز بودی، اگر تو با حیا و عفت بودی، اگر تو متین بودی، اگر تو امانت دار بودی، یعنی همه امتیازهای شخصیتی رو ببریم روی صفات انسانی که در درونش باید باشه. در واقع ارزش‌ها رو این گونه تعریف بکنیم. قرآن اینجوری فرموده. ما اگر اینو به بچه‌هامون یاد بدیم، دیگه مجبور نیست برای یه تبلت، کسی که امروز برای یه تبلت دروغ بگه، فردا میخوان برن خواستگاری هم دروغ میگن آقای شریعتی. مثلا کارمند جزء یک اداره میره میگه من مدیر کلم، نه مدیر کلی خیلی بالاست نه کارمندی پایینه، ولی چون تو جامعه اینجوری نگاه میکنن مجبوره. بله. الکی مدرک نداره بگه من مدرک دارم، ماشین نداره بره ماشین قرضی بگیره بگه من ماشین آنچنانی دارم، حتی کت شلوار قرضی بگیره، مامان بابای عروس هم برن ازم البقول مادر عروس هم بره طلای قرضی بگیره، از این اتفاقات هم افتاده، همون شب هم دوز بزنه خونه شون خدای نکرده. ببینید چه سیکل باطلی رو برای خودمون درست کردیم. بله. فقط به خاطر که نمیخواستیم راستشو بگیم. یک زندگی کلاف سردرگم از کوچیکی داریم به بچه همون، داریم تحمل میکنیم، خودمون هم اذیت میشیم. بله. بچه هم میگیم خدا چرا ما رو حال ما رو داره میگیره، قربونتون بشم خدا حال نگرفته که همینا کلاف سردرگم، خودمون داریم کلاف. بابا صاف پوست کنده بگو، باور کنید من داشتم، ببخشید چون مهمه میگم و چون مراجعه توی طور نمونه فراوانی داریم ها، دانش آموزی داشتیم هم کلاسی ما بود، میگفتیم که بابا چه کاره، گفت بابام از اوناییه که دستاش پینه داره، افتخار میکنم به این که بابام کارگره دستش پینه داره. گفت خب خرج تحصیل تو رو نمیده چیه؟ گفت من دارم کار میکنم. این دانش آموز طول هفته یکی دو ساعت در روز کار میکرد، کمک خرج تحصیل خودش بود، افتخارم میکرد. یک بارم نگفت بابام رئیسه، بابام مدیره، بابام نمیدونم میلیاردره، میلیونره، از این حرفا نزد. بابام کارگره. حتی برای که میخواستیم با هم بریم خونه شون درس بخونیم، خب بعضی ها کسر شهنشونه. بله. بریم تو خونه رو گلیم بشینیم، مبل نداریم خیلی آبرومون میره، تلویزیون LCD نداریم خیلی آبرومون میره، من بهانه گرفتم سوالشونو، خونه آنچنانی نداریم. اتفاقا میرفتیم خونه شون کوچیک بود، گلیم هم بود، میشستیم یه لقمه نون تخم مرغ هم اگه برامون شام میآوردن با لذت میخوردیم، ولی درس میخوندیم. افتخار این ما رو کشته بود که به مادرش که بی سواده ولی مادره، به باباش که کارگره ولی بابایه، افتخار میکرد. ما امروز یه کاری بکنیم که بچه هامون به پدر بودن بابا افتخار کنن، به ارزش ها رو درست تعریف کنن، این ارزش ها رو درست ببینن. بسیار خوب، انشاءالله. خیلی خوب، از این دوستمون خیلی خیلی ممنون، متشکرم. حالا دختر خانم 9 ساله دیگری هم یک پیام برام فرستاده، اصلا روز نوجوانه. بله، روز نوجواناست. انشاءالله هر کجا هستن موفق و معید باشن، مخصوصا تو درساشون و انشاءالله زندگیشون. من دختری 9 ساله هستم، امسال به سن تکلیف رسیدم، خیلی مبارکتون باشه. یک سوال دارم که میخوام آقای ماندگاری به اون پاسخ بدن. من هر موقع از شما میشنم آقای ماندگاری که خداوند توبه گناهکارا رو قبول میکنه و گناهان اونا رو میبخشه، اعصابم خرد میشه. آخه به نظر من این انصاف نیست که هر کسی هر کاری خواست انجام بده و هر جوری خواست بگرده، بعدش هم خدا اونها رو ببخشه و با آدمای خوب وارد بهشت کنه. من خوشحال هستم که خدا راه توبه رو باز گذاشته، اما اینجوری چه فرقی بین گناهکارا و آدمای خوب باقی میمونه؟ حالا بشنوی پاسخهای ماندگاری رو، بفرمایید. خب من چون ایام شوخی نیست، شوخی نمی کنم با این بیننده عزیز، اما میخوام این نکته رو اینجوری جواب بدم. سوال خوبیه، انصافا سوال خوبیه. این نوجوان ارزم دختر 9 ساله فرمودید. بله، بله. با صداقت سوال کرده، خیلی روشون نمیشه این سوالو بپرسن، ولی میخوان بپرسن. بزرگترها ببینید، قطعا فرق بین گناهکار و این که توبه کرده با کسی که اصلا گناه نکرده هست. با این که روایات ما میگه التائب من الذنب کمن لازم بله، ولی قطعا فرقش هست. بالاترین فرقش اینه آیه شریعتی، روز قیامت همه مشخص میشن اوضاعشون چطور بوده. یعنی کسی هم که توبه کرده مشخص میشه این گناه کرده، توبه کرده، روز قیامت خجالت میکشه. خدای بی خوبی چرا من گناه کردم؟ ببخشید اصلا ساده میگم، من مثال عامیانه میزنم، من یه خطایی میکنم میفتم زندان، بابام مجبور میشه بیاد ضامن بشه منو نجاتم بده، خسارت منم بده،
تموم میشه دیگه. بله. ولی این بابای بی خوبی پسرش خجالت میکشه جلو برادرای دیگه که بابای بی خوبی رو من باید هزینه کنم برای پاک کردن خطای خودم. و تو بعضی از روایات داریم این خجالته برای گناهکار توبه کننده بس. یک، پس یقین بدونن تفاوت هست، تفاوت هست. وقتی اونجا خوبی های خدا رو میبینه، وقتی عظمت خدا رو میبینه، وقتی میبینه اونایی که اصلا گناه نکردن چقدر اونجا سرشون بالاست. سرشون بالاست. من مجبورم سرمو پایین بندازم ولو خدا به روم نیاره، ولو خدا به روم نیاره، ولی مجبورم سرمو پایین بندازم. یک، اگه بخواد فرق بقول ما فیزیکیش هم بدونه، یک رو کاغذ سفید یکم خط سیاه بکشه، بعد با بهترین پاکن پاکش کنه، با یه کاغذ سفید با هم دیگه نگاش بکنه. مثال خیلی دوره ولی چه کار کنیم، یک کم ما رو نزدیک میکنه. این دوتا حتما با هم فرق داره. نکته سوم، کسانی که گناه میکنن و امیدوارن که با توبه پاک بشن و قطعا هم با توبه پاک میشن، اگه زمان برای توبه پیدا نکردن چی؟ خود همین باعث میشه که یه فرقی باشه بین اینها، چون خیلی ها گناه کردن به همین امید که توبه میکنیم، چون که اکثر اهل نار المصوفون، اکثر اهل نار المصوفون، بیشترین اونهایی که اهل جهنمن اونایی هستن که گناه کردن به امیدی که فرصت توبه پیدا کردن توبه کنن، هی توبه رو عقب انداختن، امروز و فردا فرصت کردن. توبه پیدا نکردن. اینم یه مطلب. مطلب سوم یا چهارم آیه شریعتی، گناه باطلاقه قطعا. ببینید این دختر گل از یه جهت نگاه میکنه، آیه ماندگاری گفته با آیه 70 سوره فرقان، فاولائک یبدل الله سیئاتهم حسنات. شما اگر خوب توبه کنید، خوب عوض بشید، خدا به جای همه سیئات شما حسنات میذاره. خب آدم بخواد دو تا چهار تا ظاهری بگه، بگه خب پس هر چی گناهامون بیشتر باشه اینجا حسناتمون بیشتر میشه. نه، اینجوری نگاه نکن. بگو هر چی گناهام بیشتر بشه تو باطلاقه بیشتر فرو رفتم، معلوم نیست بتونم بیرون بیام، خدا را رو باز گذاشته. آقا مگر خود ما الان تو اتوبان ها دوربرگردون گذاشتیم ولی کسی بازم گم نمی کنه؟ چرا؟ دوربرگردون توبه گذاشتن، خدا راه توبه رو باز گذاشته، مگه همه میتونن بیان بیرون؟ چون شبه توبه یک بخشش مال خودمه، باید جبران کنم همه گذشته رو، تا جبران نکنم که او اتفاقا نمیفته. اگر من گناه هم یه طوری باشه که قابل جبران نباشه چی؟ تشبیه قشنگ یا جای قرائتی خدا بهشون کنه داشتن، اگه خاطر شریفتون باشه، البته تو این برنامه نبود، تو برنامه‌های قبلیشون بود، خیلی قدیمیه. فهمودن چرکای بدن ما سه قسمته. بعضی چرکا رو، چرک صورت رو با لیف میشوریم، چرک بدن رو با کیسه میشوریم، چرک کف پا رو با سنگ پا میشوریم. گناه هم همینجوریه. اگر گاهی وقتا میگن قیر چسبیده باشه به پاتون، با سنگ پا هم پاک نمیشه. نشه. گاهی وقتا لازم به جراحی برید پوست رو بردارید. برای سنگ پا کشیدن هم گاهی وقتا باید پا رو بذاریم تو آب داغ خیس بخوره، پوست بندازه. بعضی از گناهان، بعد تعبیرشون بود، بعضی از گناهان گناهان لیفیه، دو قطره اش بریزید پاک میشه. بعضی از گناهان گناهان سنگ کیسه‌ایه، باید حسابی اذیت بشید تا پاک بشه، مثل حق الله. بعضی گناهان سنگ پاییه، باید پوست بندازید تا پاک بشه. خیلی از اونهایی که با خاطر جمعی گناه کردن نتونستن از باطلاقش بیرون بیان، لذا های شریعتی میگه یعنی از پس توبه بر نیومدن، از پس توبه نه، توفیقش رو پیدا نکردن، اصلا توفیق توبه هم بهشون دادن، شروع کرد به توبه کردن، نتونست جبران کنه. من بارها تو همین برنامه گفته شده، کارشناسای عزیز دیگه گفتن، توبه مال مردم خوردن، زیارت عاشورا خوندن نیست، بعد مال مردم برگرده. خب کسی که 40 سال عادت کرده روزی 1000 تومن از مال مردم خورده باشه، چقدر باید الان برگردونه؟ تا تمام اینم برنگردونه توبهش قبول نیست. پس این دختر گل بدونه بیرون آمدن از منجلاب گناه خیلی ساده هم نیست. که بله، اگر واقعا کسی بتواند از منجلاب گناه بیرون بیاد، جبران بکنه،
تغییر بکنه، اقرار بکنه، ندامت هم داشته باشه، دیگه هم تصمیم بر گناه نگیره، خدا همش رو پاک میکنه. آره ما گفتیم بازم میگیم خدا همه رو پاک میکنه، ولی اینا هزینه سبکی نیست. ولی ما گاهی وقتا های شریعتی اینقدر این قصه رو ساده گرفتیم که جرأت بر گناه زیاد شده. همه میگن که کاری نداره دیگه، ما هر با تعبیر ایشون ببخشید، هر غلطی خدای نکرده بخوام بکنیم، بعد میریم یه مجلس امام محسن قطعش میریزیم پاک میشه. نه خیر، به اندازه بال مگس هم که تو روایات خیلی هایی رو بلدش کردن، بال مگس هم برای امام حسین گریه کنید بدون پاداش نخواهید بود، ولی پاداشش پاک شدن حق و ناس نیست. و عمده گناهان امروز ما حق و ناسه، غیبتمون حق و ناسه، تهمتمون حق و ناسه، بد حجابیمون بارها گفتیم حق و ناسه، چون بد حجابی داره زندگی مردم رو به هم میریزه، بد دهنیمون حق و ناسه، ظلم به زن و بچه حق و ناسه، ماشینمون رو تو خیابونا بد پارک میکنیم حق و ناسه، بد رانندگی میکنیم حق و ناسه، سر صدا میکنیم همسایه ها رو اذیت میکنیم حق و ناسه. این حق و ناسا با گریه پاک نمیشه، با زیارت امام حسین پیاده رفتن اربعین هم پاک نمیشه، زیر ناودون طلا هم به جای اشک خون گریه کنم پاک نمیشه، باید حق و ناسا داده بشه. یا رضایت بگیرم یا رضایت بگیرم. بس بعضی ها بیرون ببینید، دختر گل چرا این ذهنیت رو داره، میگه فکر میکنه مثلا گناه یه دستانداز 10 سانتیه، خب همه زود ازش در میاد، بعدم پاک پاک میشن، پس ما هم بریم گناه بکنیم که مزه گناه رو از دست نداده باشیم. و چه بسا بسیار کسانی بودند که جای ماندگاری گناه کردن، گناه کردن، گناه کردن و حتی اعتقادشون به توبه رو هم از دست دادن. واقعا اینجوریه. ببینید کسی که چون شیطان سیاستش، بارها گفتیم قرآن میگه سیاست گام به گامه، لا تتبعوا خطوات الشیطان. شیطان اول منو جری به گناه میکنه، بعد میگه توبه میکنی، عمیق میکنه گناه رو، بله. بعد مداومش میکنه، بعد میگه بابا همه بهشت و جهنم میگن میگن کشکه، ولش کن. یعنی اول عمل رو میگیره، بعد اعتقاد رو میگیره. کذبوا به آیات الله، میرسه خدایی نکرده به مرحله تکذیب آیات الهی. پس این دختر گلم یقین بداند، مثل شعار پزشکی های شریعتی، پیشگیری خیلی بهتر از درمانه. از ما باقر سلام الله علیه فرمودن گناه نکردن خیلی آسان‌تر از توبه کردن است. بس. چون گاهی وقتا فرصت توبه نیست، گاهی وقتا توبه میکنم نمیتونم جبران بکنم، گاهی وقتا توبه هم که نمیکنم هیچی، تکذیب آیات خدا الهی میکنم. حالا این نکته هم اینجا داشتونم، این که نوشتن که انصاف نیست هر کسی هر کاری خواست انجام بده و هر جوری خواست بگرده، بعدش هم خدا اونها رو ببخشه، با آدمای خوب وارد بهش کنه، اون درجات و مراتب بهش رو هم باید لحاظ بکنه. بله بسیار خوب، خیلی خوب، این سوال رو هم بخونیم. اگرم باور ندارن واستن وقتی رفتیم اوور بهشون نشون ان شاء الله تو بهشت، ان شاء الله ان شاء الله هممون اهل بهشت باشیم به حق از سید الشهدا علیه السلام. ان شاء الله این سوال رو هم بخونم و بعد ان شاء الله به قرار روزانمون برسیم بعد از پاسخ جای ماندگاری. شوهر من وقتی از کسی پول قرض میگیره خیلی در فکر پس دادن اون پول نیست. همسر من کارگره، درآمد زیادی هم نداره، اون نگاهش اینه. آقای ماندگاری ایشون میگه که کسانی که به ما قرض دادن ثروتمندن و این پولا خیلی براشون مهم نیست، لذا دلیل نداره که من خودمو به زحمت بیندازم تا قرض اونها رو بدم. آیا نگاه درسته یا نه؟ بشنوید پس خواجه ما دکار. الحمدلله سوالات خوبی از نوجوانا اومدیم بیرون دیگه. بله دیگه الان وارد خانواده شدیم و عرضم به سوالای خوبی است امروز. الحمدلله همیشه سوالای خوب میکردن بینندگان عزیز. ولی این سوالا باعث میشه که ما هم خودمون تکون بخوریم. الحمدلله. الحمدلله. آن شریعتی ببینید این سوال خیلی درد عمیقی رو داره میگه. ببینید پول دارای ما، بارها گفتیم روایتشو همینجا خوندیم، آی پول دارا، جای شما روز قیامت با فقیرا احتمالا عوض میشه بعضیا. بعد پول دارا میشن فقیر، فقیرا میشن پول دار. پول البته به شرط این که فقیر عفت نفسشو، مناعتشو، از زهدشو، قناعتشو حفظ کرده باشه، مثل این بزرگوارم عمل نکرده باشه که حالا اشکال کارشو میگیم، این فقیره میشه پولدار. اون پولداری هم که اهل دیانت بوده روز قیامت جاشو خدا عوض میکنه. حالا اگر اون پولدار به این فقیر کمک کرده باشه تو دنیا، این فقیر روز قیامت به او کمک میکنه و قطعا کمک روز قیامت ارزشش از کمک تو دنیا بیشتره.
تا بارها گفتیم این فقرا هستن که اونجا به دولت میرسن دیگه در واقع. اینجوری. بله. حالا ببینید یه روایتی اخیراً دیدم آقای شریعتی، آی پول داره. امام علیه الصلاه و السلام میفرمایند که لذت بخشیدن وقتی زیاده که قبل از اینکه او دستشو دراز کنه تو بهش ببخشی. و تو اقوام این کاملا قابل پیاده شدن. من تو خیابون نمیدونم کی محتاجه. تا به من نگه گرفتارم از رنگ رخساره همم نمیتونم تشخیص بدم کی محتاجه یا محتاج نیست. مخصوصا وقتی یکم قاطی پاتی شده، ببخشید خیلی ساده میگم. اما تو اقوام خودمون میتونم تشخیص بدم این خانواده، این آقا، این خانم، اینا دستشون تنگه، با سیلی دارن صورت خودشونو سرخ نگه میدارن، عفت نفسم دارن. من قبل از اینکه اینا بگن و خودشونو کوچیک کنن، آبروشونو گرو بزنن، به بهانه هدیه، به بهانه کادو، حتی برم خونهشون یه هم دو سوره بعد چابه خونی یه پول قشنگی بدم، بدونم میدونم پول مثلا 50000 تومانی بینا بدم، این میره برای بچه‌ها لباس میخره، نمیره باقالی بخره و از این خوردن یا بخره، سود میره لباس میخره. یا من دیدم وقتی مثلا یه جا رفتیم به عنوان مثال 4 تا 50 تومن به اینا هدیه دادیم، 4 تا 50 تومن گذاشتن رو هم دیگه، مثلا رفتن یه وسیله که تو خونه لازم بوده خریدن. اگر پول دارا این کارو بکنن، فقیرا به این فکر را نمیافتن. این فکر غلطه. چرا؟ این فقیران رو ذهن خودش این قشنگ داره اعتراف میکنه اینا اینقدر پول دارن که اگر ما پول ازشون بگیریم و ندیم خیلی به جای زندگیشون بر نمیخوره. این غلطه. اگه خاطر شریفتون باشه گفتیم یه اشکال جدی تو جامعه ما هست. من به جایی که به تکلیف خودم فکر کنم، میخوام به تکلیف شما فکر کنم و میخوام یه کاری کنم که شما به تکلیفت عمل کنی. بابا اول تو خودت به تکلیف خودت عمل کن. تکلیف در مورد این آقای... سوال بله. تکلیف این آقای فقیر اینه: یک، مناعت تب پیشه کنه، قناعت پیشه کنه، قناعت بالاترین سرمایه امیرالمومنین فرمودن، قناعت پیشه کنه، مناعت تب داشته باشه، صبور باشه بر فقر خودش. و اگر خدایی نکرده، من این روایت رو هی با خدایی نکرده خدایی نکرده میگم، به کسی بر نخوره، آی شریعتی روایت داری کسی نیت کنه از کسی قرض بگیره و بنا داره قرض رو نده، ای دزده. روایت میگه دزده. خدایی نکرده، یعنی میتونی بدی و ندی؟ نه اون باز بحث دیگه، اون متل الغنی یه ظلمان، میتونی بدی ندی ظالمی. اما این که در روایت تعبیر سارق میگه، از اول پولو میگیره، خب شما پول داری دیگه، به جای زندگی تمر از اول بنا داره نده، داره با کلک میگیره، این دزده. ببینید فقیر باید وظیفه خودشو انجام بده، دستشو تا میتونه دراز نکنه، چون قرض گرفتن مکروهه، خودشو ذلیل کردن و کوچک کردن سفارش نشده، تو تقبیح شده تو دین ما. اما آی پول داره قبل از اینکه فقیرها دستشون دراز کنن شما کمک کنید. حالا اصلا اونا به وظیفشون عمل نکردن، آیا مجوز میشه یا نه؟ اگه اونا به وظیفشون عمل نکردن، فقیر براش مجوز نمیشه که اینجوری پول بگیره. بله، بره صاف بگه آقا جان من این مقدار پول لازم دارم، حالا هم نمیتونم به شما بدم. صاف، باز مثلا اون سال اول صادقانه. بله. یه پولی به من بدید، یا به من 10 سال مهلت بدید، یا اصلا به من بگید آقا این پول رو به من بدید، من هر وقت تونستم به یک گرفتار دیگه به نیابت از شما میدم، این پول بچرخه. ولی از اول بگه پول رو به من بدید، 1 ساله به شما میدم، بعد از بندازه پشت گوش، قطعا قبیله. جالب آقای ماندگری، وقتایی ما خودمون این مجوزها رو برای خودمون صادر میکنیم، مثلا در محیط کارمون کمکاری میکنیم به بهانه اینکه مثلا حقوق کافی به ما نمیدن یا کارفرماها هوای ما رو ندارن. اینا همون اجتهادهای غلطه، استنباطهای غلطه. من به اون طرف میگم، میگه آقا حقوق منو کمتر از حقوق کارگر داره میده، قانون کار میده. میگم امضا کردی قرار داد یا نه؟ گفت آره. تو خودت قبول کردی؟ درسته اون آقا داره ظلم میکنه، باید حداقل حقوق رو به شما بده، ولی نمیده، کمتر میده. اون داره ظلم میکنه، تو حق نداری دزدی بکنی. من بیام یه چیز رو از اداره بردارم چون این آقا داره مایی 50000 تومان به من کم میده، وی قطعا غلطه. یعنی به خاطر انجام ندادن تکلیف طرف مقابل، من مجوز ندارم که خطایی بکنم و اجتهادی هم بکنم، خودم بگم پس این به اون در، من میتونم این کار رو انجام بدم. پس پولدارا قبل از تقاضا بدن، فقیرها هم همچه مجوزایی به خودشون ندن، چون خانمه تذکر میده. من به خانمه تذکر بدم،
بارها گفتیم، ما حتی اینجا به خانم‌های مسئولین گفتیم، خانم‌های مسئولین، خانم‌های بازاریا، خانم‌های مدیرا، شب که آقاتون تشریف میارن خونه، یه خدا قوت بهشون میگید، یک آبی، شربتی، چایی بهشون میدید، یه تذکر بدید، مواظب بودی امروز لقمه حلال حلال برام بیاری. خانمم به آقا بگه، خانم آقا من حاضرم، حاضرم شما ما نون خالی بخوریم، ولی با پول مردم زندگی نکنی. اونم با این نگاه. من فکر میکنم یه وقتایی افرادی مثل این دوستمون که این سوالو برام فرستادن واقعا در یک فشار و در یک تنگنایی هستن و قطعا با نکاتی که جای ماندگاری گفتم این نکته پایانیشون، خروج اینها از این وضعیت و از این بنبستی که دارن شاید در حلال خوری باشه. شاید که نه، قطعا همینطوریه. احسن، خیلی نکته خوبی رو تذکر دادید، ممنون شما. یعنی گاهی وقتا میگیم خدا چرا ما رو نجاتمون نمیده؟ خب داری جاده رو غلط میری. اگر من بنام باشه که ولو فشارهای روزگار منو لهم بکنه، از جاده حلال خوری خارج نشم. از همین امتحانه، امتحان منه. ولی لبلوان نکن به شاید من الخوف و الجوع، گرسنگی یک امتحانه. اگر من گفتم خدایا من هر چی هم فشار به هم بیاد رشوه نمیگیرم، حق حساب نمیگیرم، از اداره چیزی بلند نمی کنم، از مردم پول نمی گیرم که ندم بهشون، بعد حسابی نمی کنم، این مسیر رو درست بریم، مسیر درست میرم، بعد می نمیشه من یتق الله، ای شد یتق الله یجعل له مخرجا. خدا اون گشایشی که قراره بذاره براش برینه. اون آقا پسر گفتیم گشایش مال صداقتته، به اینها میگیم گشایش مال حلال خوریت. بسیار خوب، خیلی ممنون، متشکرم. یه سوال دیگه هست در مورد پیاده روی اربعین و زیارت اربعین. دعوت میکنم در بخش بعدی حتما همراه ما باشید، به این سوال خواهیم پرداخت و نکات جای ماندگاری رو هم خواهیم شنید. صفحه 284 قرار امروز سمت خدای هاست، آیات 18 تا 27 سوره مبارکه اسراء. انشاءالله تلاوت ما توأم با تدبر باشه، به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل وسلم على الرسول وآل النبي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على الرسول وآل النبي العظيم. خیلی خوشحالیم که خدمتتون هستیم. خیلی شاید تا پایان فرصت نداشته باشیم نکته قرآنی راجع به ماندگاری بفرمایید و بعد من این سال آخر رو بخونم. این آیه با مدد از وجود نازنین امام رضا سلام الله علیه، این صفحه دریای نکته مثل همه آیات دیگر. اما من میخوام یه آیه آخر که کمترم بهش توجه شده، لا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. اسراف و تبذیر آیه شریعتی بد مصرف کردنه، چون بعضی ها فکر میکنن اسراف فقط زیاده رویه در مصرفه. نه، میخوام برگردم به سوالاتی که جواب دادیم. ما اگر تکلیف بونو انجام ندادیم، خودمونو داریم بد مصرف میکنیم، مالمونو داریم بد مصرف میکنیم، اون کسی که قرض رو نمیده داره بد مصرف میکنه، به هر راه دیگه مصرف کنه، چون اون پول بد بره به قرضه. اون آقا پسری که دروغ میگه داره بد مصرف میکنه. اون دختر خانومی که یا خودش یا دیگران بهش بگن آرایش کن تا بری همسر پیدا بکنی، داره بد مصرف میکنه خودشو. هر کی تکلیفشو انجام نده داره بد مصرف میکنه. حالا یک کلمه، هر کی بد مصرف کنه هم خانواده شیطانه، خانواده شیطان هم کفورن. کسانی که کفورن از خدا توقع مدد داشته باشن درسته؟ نخیر. پس بیم مصرف مونه درست کنیم که شاکر باشیم، تا شاکر باشیم، چون نقطه مقابل شاکره. شاکر باشیم، اگر شاکر بودیم گشایش میاد انشاءالله. خیلی خوب، این پیام رو من سریع بخونم. حاجای ماندگاری گفتن که بعد سلام و احوال پرسی، گفتن حاجای ماندگاری یک موقع که شما از ارتباط عاشقانه با اهل بیت گفتید، من پای برنامه شما خیلی گریه کردم. شب خواب دیدم خواب زیارت کاظمین رو. سلام. روز بعد بدون اینکه همسرم از این خوابم خبر داشته باشه، اسممون رو برای کربلا نوشت و ما هفته آینده عازم کربلا هستیم. حتما ما رو هم دعا بکنید و همه دوستانمون رو. ایشون حال نکتهشون این بوده، میخواستم راهنماییم کنید چیکار کنم که دست خالی بر نگردم. در ضمن من پدر و مادری دارم که اونها هم تا کنون کربلا نرفتن، اما ما واقعا توانایی مالی نداشتیم که اونها رو هم با خودمون ببریم. آیا این کربلا رفتن ما ایرادی داره یا خیر؟ بر اون قسمت اول سوال شنای شریعتی، من یک دو بار تو برنامه گفتم یه حرفایی که ما میزنیم به قول ما مشهدی ها بیاد به شرط چاقو امتحان کنه. گفت صد بار بدی کردی یا دیدی ثمرش را، خوبی چه بدی داشت که یک بار نکردی. حرف های خوب رو بیان واقعا استفاده بکنن مردم. اگه منم بدم، حرفا خوبه، حرفا خدا پیغمبره. یعنی یه دل شکسته، یه دل تکون خورده، حالا هزاران دل اینجوری شده، یکی خبر داده، چقدر زود موضوع اشتادن. این بده، این شیرینیش چقدر میارزای شریعتی؟ خیلی زیاد. یه دل پای برنامه بلرزه، شب ببرنش حرم امام کاظمین، الان هم ببرنش حرم امام حسین. من حس میکنم که ما با خدا رفیق نشدیم هنوز، با اهل بیت درست رفیق نشدیم. بیمی توبه کنیم، رفیق بشیم، زمان قشنگی هم از ایام اربعین، یقینا اتفاقای خوبی میفته. یک. دو، شون قصه نخورن از اینکه پدر مادر رو نمیتونن ببرن. اگر رفتن اونجا به نیابت از پدر مادرشون و به نیابت از همه مؤمنین و مؤمنات، اقوامشون، همسایه هاشون، عزیزانشون، امواتشون، احیاءشون، اونجا یک سلام به امام حسین بدن، سهم هیچکی کم نمیشه که هیچی، برای همه خدا زیارت اربعین میمیسه. حتما از ما و سمت خدایان نیابت کنن. سه، به پدر مادرم بگن، به امثال پدر مادر ایشان، ما جایگزین زیارت امام حسین هم داریم. جایگزین سادش اینه که هر جا هستیم زیر آسمان واستیم، دست ادب رو سینه بگذاریم، سه مرتبه بگیم صلی الله علیک یا ابا عبدالله، ما ان شاء الله ظاهر حساب میکنن. دست یک نفر رو بگیریم هدیه کنیم به امام حسین، زیارت حساب میکنن. تو روضه امام حسین بریم، زیارت حساب میکنن. یک گره باز کنیم، زیارت حساب میکنن. این چنین نیست که اینجا فقط بگن هر کی اومد تو اون نقطه مکانی زائر میشه. این قدی باب بازه، خدا رحمت کنه های مهندسی عزیز رو، رحمت الله علیه، دیوارای حرم رو برداریم،
از همین جا بیاد امروز بگیم السلام علیک یا ابا عبدالله، مخصوصا با تعبیر زیارت اربعین بگیم، مدل حضرت زینب سلام الله علیها بگیم، مدل امام سجاد بگیم، مدل بچه ها بگیم، چون زیارت اربعین حضرت زینب خیلی عجیب بوده، خیلی عجیب بوده. من یک کلمه بگم چون دوست دارم توی این ایام توسلم داشته باشیم، خیلی ها به این برنامه التماس دعا میگن. معروف اینه که وقتی حضرت زینب سلام الله علیها اومدن گودی قتلگاه، امام حسین رو نشناختن، صدا زدن انت اخی انت ولد امی، یعنی میخواستن میگن با این بدن یه کاری کردید که خواهرش هم نمیشناسه، نه اینکه نشناسن. میگن روز اربعین حضرت زینب یه چیزی شاید گفته به امام حسین که داداش تو هم امروز بلند شی خواهرتو نمیشناسی، چون مرا بیاور دیدند به من و اشکم خندیدن، ز سرم معجر کشیدن. صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله. آقا بسیار ممنون، متشکرم. انشالله زیارت اربعین نصیب همه دوستان بشه و انشالله اونهایی که عازمن، اونهایی که اونجا هستن، حتما نائب زیاره ما و همه مردم خوب سرزمینمون باشن. حاجای ماندگاری دعا بکنند و همه ما آمین بگیم انشاءالله. خدایا سفر زیارت اربعین همه زائران ابی عبدالله الحسین رو بی خطر بگردان. الهی آمین. دست کثیف دشمنان رو نسبت به این که میخوان تعرضی به زائران داشته باشن، به حرم آقامون داشته باشن، دست دشمنان رو قطع بفرما. الهی آمین. خدایا توفیق به نیابت، زیارت نیابتی زائران از طرف آقامون امام زمان و همه مؤمنین و مؤمنات رو به زائرین عنایت بفرما. همه دعاها رو در حق فرنج مستجاب بفرما به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجم. خیلی ممنونم آقای ماندگاری، خیلی ممنون از شما که تا این لحظه همراه ما بودید. کیستم من که به تکرار غمت برخیزم، عشق هر روز به تکرار تو برمیخیزد. السلام علیک یا ابا عبدالله. متشکرم از شما جان. السلام علیک یا ابا عبدالله وعلى الارواح التي حلت بفناء.